اشرف غنی رئیس جمهوری افغانستان روز یکشنبه از مردم به خاطر شرکت در انتخابات به رغم بی‌نظمی‌ها، مشکلات فنی و خطر طالبان تقدیر کرد. بنابر آمار کمیته مستقل برگزاری انتخابات در افغانستان، در انتخابات پارلمانی دو روز گذشته 4 میلیون نفر شرکت کردند. پروانه هدایت گزارش می‌دهد. بنابر آمار کمیته مستقل برگزاری انتخابات در افغانستان، با وجود مشکلات فنی بیشمار و بروز وقایع خونین در روند برگزاری انتخابات پارلمانی دو روز گذشته، 4 میلیون نفر در انتخابات شرکت کردند. لبه تیز اکثر انتقادها در زمینه نحوه برگزاری انتخابات پارلمانی متوجه کمیته مستقل برگزاری انتخابات می شود. در قدم اول بسیار مهم بود که بسیار مستقل انتخابات حدود 4 میلیون نفر در انتخابات شرکت کردند. از این تعداد 33% از رای دهندگان زن و 67% مرد بودند. ما به مردم اطمینان می دهیم که آرایشان هدر نخواهد رفت و به نفع کسانی حساب می شود که برایشان رای دادند. اشرف غنی رئیس جمهوری افغانستان روز یکشنبه از مردم به خاطر شرکت در انتخابات به رغم همه بی‌نظمی‌ها و مشکلات فنی و خطر طالبان تقدیر کرد. افغان‌ها نه تنها به دشمنانشان نشان دادند که تسلیم هیچ گونه تهدید و هوشیاری نمی‌شوند، بلکه با قدرت جلو تهدیدهای آنها خواهند ایستاد. افغان‌ها به جهان نشان دادند که برای کشورشان فقط دموکراسی را قبول دارند. هیچ کس دیگری دموکراسی را به آنها نخواهد داد. حدود 132 ناظر انتخاباتی از چندین کشور مختلف از جمله اتحادیه اروپا و حدود 1 میلیون نفر از افراد محلی بر روند برگزاری انتخابات نظارت داشتند. در جریان برگزاری انتخابات پارلمانی دو روز گذشته حدود 400 مورد خشونت از حمله با نارنجک دستی گرفته تا بمب‌گذاری های حساب شده و مرگ ده‌ها تن گزارش شده است. اما مقام های امنیتی گفتند وضع در مجموع آنطور که انتظار می رفت بد نبوده است. در این انتخابات که پس از 3 سال تأخیر برگزار شده، بیش از 2500 کاندیدا برای کسب 249 کرسی پارلمان افغانستان رقابت داشتند. در این میان نزدیک به 400 زن برای کسب 68 کرسی پارلمان که برای نمایندگان زن در نظر گرفته شده شرکت کردند. نتیجه نهایی انتخابات پارلمانی در افغانستان قرار است چند هفته دیگر اعلام شود. پروانه هدایت، صدای آمریکا.